دیپلمم رو از همون دبیرستان هدف گرفتم. علاقه‌مند بودم که برم به انگلیس. خونمون در میدان 24 اسفند بود، کوچه بهرام. الان میدان 24 اسفند رو میگن میدان انقلاب. از اونجا میرفتم که برم تدارک سفرم رو به انگلیس بدم. در راه به یک دوستی برخوردم از همکلاسان آبادان به نام حمید شکیب. این حمید رفت مثل تمام کارمندان ارشد شرکت نفت بچه‌هاشون رو میفرستادن به انگلیس، بوردینگ اسکول برای تحصیلات عالی. تأسی میکردن به انگلیسی ها. این حمید بعد از کمتر از 1 سال، بعد از چند ماه برگشت به مدرسه با حالت خیلی افسرده و پریشانی. گفتیم چی شده؟ گفت به دلیل اینکه هوای انگلیس و فضای انگلیس و باران و مردم خیلی عبوس با من نساخت و من برگشتم. بعد هم دیگه این حمید دچار یک نوع افسردگی شد که باهاش موند. اون روز تصادفاً در خیابان جلو دانشگاه با من برخورد. گفت که ایرج چه کار میکنی؟ گفتم دارم تدارک سفرم رو به انگلیس میدم. گفت انگلیس نرو، دیوانه میشی، انگلیس خیلی جای بدیه، برای ما خوب نیست. گفتم چرا بابا، همه دوستان ما رفتن انگلیس، تحصیل کردن، دانشگاه‌های خیلی خوب داره. گفت نه، من توصیه نمی کنم. من رفتم رشته زبان انگلیسی نوشتم، تو هم که ادبیات. گفتم نه، من طبیعی خوندم، اگه میخواستم میرفتم مثل دوستانم سیروس تاواز و اینو میرفتم پزشکی میخوندم. گفت نه تو بیا ادبیات فارسی اسپری، تو که دوست داری. گفتم ادبیات فارسی بیام به من عربی که بعد چیز ندارم، ما در طبیعیات عربی. گفت نه تو میتونی به راحتی قبول میشی. قرار این که رفتیم اونجا و یک اسمی نوشتیم با اکراه و یه قطع عکس و نمیدونم چند تومن پول دادیم و اسم نوشتیم و من شاگرد دوم رشته ادبیات فارسی شدم. البته ناگفته نماند که اون موقع صحبت سر 1338 اصلا کل دانشجویان دانشکده پزشکی هم مثلا بیش از 2500 نفر داوطلب نبود. رشته ادبیات فارسی هم مثلا 20 نفر بیشتر نبود. ولی خب من وارد دانشکده ادبیات شدم و پشیمان نیستم، برای اینکه دانشکده ادبیات به اون نیازهایی که خودم داشتم به طور طبیعی و ذوقی، من علاقمند به شعر و ادبیات بودم. من سال اول وقتی دیدم که دکتر خانلری آمد سر کلاس و با اون منش و لباس و پاپیون و خیلی مثل پروفسور فرنگی شروع کرد، خیلی سیستماتیک که مقدمه درسش گفت درس ما تاریخ زبان فارسی، از اینجا شروع میکنیم، بعد آخرش نتیجه گیری کرد و اینا. بعد من دست رو بلند کردم وقتی میخواست که درس رو تمام کنه. گفتم ببخشید استاد، من شما رو از طریق مجله سخن میشناسم، شما خوب حالا میخوان تاریخ زبان فارسی رو به ما درس بگید، بسیار خوب، ولی یک کمی هم از صادق هدایت و نیما یوشیج و اینا. دکتر خانلری نگاهی کرد به من، گفت تو صادق هدایت نیما یوشیج رو میشناسی؟ گفتم بله، من سالهاست که مجله شما رو میخونم. گفت عجب جالبه، خیلی خوب خیلی خوب، ولی پسرم بچه‌هایی که میرن رشته گیاهشناسی برای این نیست که برن اونجا گلها رو ببینن و بو کنن و با عطرش سرمست بشن، میرن لقاح گیاهان رو بشناسن، چند کاسبرگ داره، چند گلبرگ داره، آناتومی گیاه. شما هم آمدید اینجا، شما میخواد صادق هدایت نیما و اینا رو بشناسید که بیرون میشناسید. ما اینجا میخوایم تحلیل ساختاری ادبیات، تاریخ زبان، تاریخ ادبیات ایران، وزن شعر، مسائلی که در دسترستون نیست در دنیای خارج بشه،
اون مسائل ذوقی رو شما از طریق مجله سخن دیگر مجلات میتونید تأمین کنید. این درس اول بود. بعد خب البته خانلری خیلی به من لطف پیدا کرد، به طوری که من میرفتم خونه ایشون و دوستان دیگر رو میبردیم اونجا و بعدها در دوره سخن دیگه من به خونه ایشون راه پیدا کردم با همکاران سخن و اینها و دوستی ما با خانواده خانلری تا امروز که ترانه خانم دیشب اینجا مهمان ما بودن ادامه داره. دانشکده ادبیات که من رفتم، استادان ما جز خانلری که استاد متجددی بود، استادان دیگری هم بودن از نسل اول. یعنی استاد بدیع‌الزمان فروزانفر بود، استاد جلال همایی بود، استاد بدیع‌الزمان کردستانی بود، استاد مدرس رضوی بود. اینها نسل اول بودن. استادان نسل دوم آقای خانلری، ذبیح الله صفا، دکتر محمد معین، دکتر حسین خطیبی، اینها شاگردان نسل. بنابراین من این سعادت رو داشتم که از دو نسل از استادان برخوردار بشم، هم استادان اولی که دانشکده ادبیات رو تأسیس کردند، هم استادانی که بعدها آمدن به اونها پیوستن. با استادان قدیم هم مأنوس بودم، نه به صرف این که جوان تجددخواهی بودم صرفا میرفتم دنبال داستان نو و شعر نو و اینها، بلکه خب میخواستم موازین ادبیات سنتی هم یاد بگیرم. آقای جلال همایی یک جزوه دست فرسود کهنه‌ای داشت در باب معانی و بیان. خب از اول به من جلب شد و گفت که تو که صدای رسایی داری و ظاهرا خیلی کنجکاوی و سوالات خیلی دقیق و فنی میکنی، این جزوه من رو برای این بچه‌ها تقریر کن. استاد همایی ساعت 12:10 کلاس ما تعطیل میشد. ایشون ساعت 12 میامد به کلاس. یه عبایی روی دوشش داشت و نعلینی و اینا. میدونید استاد مجتهد بود و از علمای طراز اول بود، در اصفهان تحصیلات تمام کرده بود و اینا. میگفتش که خیلی خوب، تو این درس رو برای بچه ها گفتی. بچه ها هم غالباً آدم های خیلی کارمندان دولت بودن یا آموزگار بودن. اونا میخواستن که به اصطلاح بیان این ورقه بگیرن و بعد برن به از مزایای قانونیش برخوردار بشن، مثلا 300 تومن به حقوقشون اضافه بشه. بنابراین چندان کنجکاوی نداشته، علاقه‌مند نداشته. دکتر خانلری وقتی که خرداد میشد که کلاس پر شده، میگفت هوا گرم شده، حشرات الارض زیاد شدن. و استاد همایی میگفت که خب شما پارسی نژاد که گفته شما سوالی ندارید، با لهجه اصفهانی. بچه ها نگاه میکردن سوالی. بعد دل شکسته به من میگفت پارسی نژاد وقتی بریم اینا شعور ندارن. من بلند میشدم با استاد راه میافتادم از دانشکده ادبیات و دانشگاه تهران تا پامنار و محله عرب‌ها که خونه استاد همایی بود، باشون همراهی میکردم. خب لذت میبردم از خاطرات ایشون، از گفتار ایشون، از حرفای ایشون تا برسیم در خونه استاد. بعد دوباره پیاده برمیگشتم میرفتم. استادی داشتیم به نام بدیع‌الزمان کردستانی که ایشون در ادبیات عرب استاد مهدوی دامغانی، سید جعفر شهیدی، دکتر مهدی محقق بود. این بدیع‌الزمان کردستانی از نوادر روزگار بود. به ما معلقات صبر رو درس میداد و ما رو وادار میکرد که از هر شاعر دوره جاهلی چند بیتی از بر داشته باشیم که تکلیف شاقی بود، ولی ما باید این کار رو میکردیم. ولی از نظر حافظه هم آدم غریبی بود. روز اول میگفت که شما همینجا که نشستید
باید در جلسات بعد هم همینجا بشینید، برای اینکه از روی حافظه، یک حافظه تصویری داشت، اسم همه رو یاد میگرفت. مثلا من بلند میشدم میگفتم پارسی نژاد ایرج. باور کنید 30 سال بعد از این ماجرا یک بار من در حیاط اداره گذرنامه ایشون رو دیدم که عازم آمریکا بود برای دیدن پسرش. رفتم به رسم ادب سلام کردم، گفت پارسی نژاد ایرج. به یادش بود. توجه داشته باشید که ما در کلاس حدود 70-80 تا دانشجو بودیم و این چنین آدمایی بودن با چنین حافظه‌ای و با چنین فهمی از در کار خودشون. استاد مدرس رضوی بود که میدونید ایشون علاوه بر دانش فراوان مصحح دیوانهای شعرهای گذشته ماست. استاد دیگر ما مثلا استاد معین بود که واقعا به عنوان یک معلم استاد بسیار موظفی بود. وقتی که وارد کلاس میشد به ما 4 مقاله نظامی عروضی درس میداد، باب صناعات شاعری. یک کلمه رو تمام اتیمولوژیش و ریشش رو از زبان سانسکریت و پهلوی و فارسی باستان و اینا می نوشت، تمام تخت سیاه رو پر میکرد. یک لحظه از اوقات خودش رو عاطل نمیذاشت. به محض اینکه هم کلاس تمام میشد میرفت به دهخدا، برای اینکه اون زمان در دهخدا سرپرستی لغتنامه رو به عهده داشت. و دکتر خطیبی ضمن اینکه شاگرد ملک الشعرای بهار بود و ایشون بنا به توصیه ملک الشعرای بهار درس سبک شناسی نثر فارسی رو به ما درس میداد، بسیار حافظه غریبی داشت در تقریر شعر گذشتگان مثل معزی و خاقانی و انوری و عنصری و اینها و میرسید به ملک الشعرای بهار. باور کنید مثلا یک قصیده رو در 20 دقیقه میخون، به طوری که سالها بعد که من یک بار به اتفاق ایشون رفتیم خدمت آقای دکتر زرینکوب که از شاگردان ایشون بود، ایشون یک قصیده رو از بهار خوند، به طوری که دکتر زرینپور یادش بخیر و خانومش دکتر قمر آریان گفتن استاد دیگه خسته شدید لطفاً بس کنید. یعنی یه جوری به حال این پیرمرد دکتر خطیبی که اون سالهای آخر عمرش رو میگذاشت رحم آوردن که این رو بیشتر از این خسته نکنن. استاد ابراهیم پورداود استاد فرهنگ ایران باستان ما بود. استاد پورداود بسیار مرد دانشمند درجه 1 نازنینی بود. سال 42 که زمستان دیماه 42 که حمله گارد شاه و به دانشگاه شد برای سرکوبی دانشجویان، استاد فرداش آمد دل شکسته به کلاس درس گفت که من حیرت میکنم این حریم دانشگاه رو شکستن. اینا خیلی اظهار تأسف کرد از این واقعه دانشگاه که اولین حمله به دانشجویان دانشگاه بود در اون زمان. من خدمت ایشون میرسیدم در خونهشون که حیاط کوچکی بود در خیابان آبان پشت سینما رادیو سیتی. میرفتم اونجا و ایشون هم خیلی به من لطف داشت، میگفت که آقا چی چیز است آقا، به من درد دل میکرد. یه مجله‌ای بود اون موقع به نام انتقاد کتاب نیل، جزوه‌ای در می آوردن خاص بررسی کتاب بود، انتشارات نیل در می آورد توی مخبرالدوله. جلال آل احمد یک مقاله‌ای نوشته بود در انتقاد کتاب نیل در نقد بیژن و منیژه‌ای که استاد پورداود به بودجه شرکت نفت منتشر کرده بود و حمله کرده بود بیرحمانه به این پیرمرد که این از پول شرکت نفت بیژن و منیژه نفتی ساخته. به من میگفت پارسی نژاد این چرا به من حمله کرده؟ گفتم استاد
مقتضای طبیعتش این است. اون به آقای دکتر خانلری هم حمله کرده، به دیگران. شما ناراحت نباشید. میگو آخه مگر من جنایت کردم؟ به من گفتند که بیژن و منیژه رو میخوایم منتشر کنیم، شما هم مقدمه بنویسید. بعد هم یه چکی به من دادن. چرا اینجوری به من ایشون تهمت میزنه؟ خلاصه چنین بود. آقای پورداود مرد بسیار ایران دوست و نازنینی بود. میدونید کتاب اوستا، کتاب یشتا، اینها رو ایشون منتشر کرد. ما چنین استادانی داشتیم و متاسفم الان نمیدونم اوضاع دانشگاه در چه وضع، استادان کیا هستند، ولی خب الحمدلله هنوز افرادی مثل استاد شفیع کدکنی هستند که البته ایشون هم دوره ما در دانشکده ادبیات نبودن. ایشون در دانشکده فردوسی مشهد درس خوندن و بعد آمدن دوره دکتری در دانشکده ادبیات و محضر این استادانی مثل استاد فروزانفر، استاد مدرس رضوی و اینها رو درک کردم. والا همدوری‌های ما همونطور که اشاره کردم، آقای محمد فشارکی بود، پدرشون مجتهد بود و اصفهانی بودن و استاد دانشگاه اصفهان بودن. ایشون به علم عروض خیلی احاطه داشتن، به طوری که مورد محبت استاد جلال همایی بودن. یک دوستی ما داشتیم آقای داریوش صبور که ایشون دامپزشک بود ولی به علت علاقه به ادبیات آمده بود، هم کلاس ما شده بود. دوستی داشتیم به نام آقای حسن مظلوم که بعد اسمش رو عوض کرد به نام حسن بابک، از خانم‌ها فرنگیس پرویزی که ایشون بعد دکتر ادبیات شد، در فرهنگستان تحقیق میکرد. خانم هما گرامی که بعد همسر بهرام فرهاشی شد. بعد که آقای دکتر خانلری بنیاد فرهنگ ایران رو ساخت، من جزو اولین نفراتی بودم که ایشون به علت لطفی که از زمان دانشگاه به من داشت، بعد از اینکه ایشون از وزیری فرهنگ کنار رفت و گفت میخوام یک مرکزی درست کنم برای تربیت محققان. بودجه گرفت از خیلی ناچیز از شرکت نفت و سازمان شاهنشاهی خدمات اجتماعی. من و مرداد بهار و احمد تفضلی و شفیع کدکنی و یه عده از این جوانهایی که میدید که استعداد تحقیق دارند، ما رو خواست که بریم به بنیاد فرهنگ ایران و روش تحقیق یاد بگیریم. ایشون کتاب‌های زیادی هم منتشر، بیش از 300 تا کتاب در زمینه‌های مختلف ادبیات قدیم ایران و ادبیات فرهنگ اسلامی منتشر کرد. حقوقی هم که ما می‌گرفتیم 350 تومان بود. دکتر خانلری از اونجایی که آدم حساس و شاعر و نازنینی بود، همش نگران بود. میگفت که آخه این پول که جوابگوی زندگی شما نمیشه، آخه شما برید دنبال یه کاری. ما میگم استاد بالا پول رو شما نگران نباشید، ما میخوام از شما درس بگیریم، روش تحقیق یاد بگیریم. ولی ایشون همش نگران بود. یک بار تلویزیون ملی ایران قرار بود که درست بشه. آقای فرخ غفاری از دوستداران دکتر خانلری بود. فرخ غفاری آمده بود بر اساس داستان سمک عیار که به تصحیح دکتر خانلری بود یه سریال تلویزیونی درست کنه که در آینده در تلویزیون ملی ایران پخش بشه. یک بار استاد خانلری منو صدا کرد، گفت که ایشون بیش از من سمک عیار رو برای اینکه من ضمن اینکه سمک عیار رو با دکتر خانلری تصحیح می‌کردم، دکتر خانلری زیاد حوصله تصحیح متون قدیم رو نداشت. مقاله بیشتر دوست داشت بنویسه و کارهای ابداعی. کار تصحیح کار خیلی خلاقی نبود. من این نسخه عکسی سمک عیار رو از ایرج افشار که رئیس انتشارات دانشگاه بود میگرفتم، میبردم پیش استاد خانلری که در کوی دوست در همین چهارراه مقصود بکی باغچه‌ای داشت. میشستیم اونجا، ایشون میخوند و من مینوشتم یا من استنساخ کرده بودم، با ایشون مقابله میکردیم. جایی هم که لایق‌ره بود، ناخوانا بود، بهشون میگفت استاد من اینجا رو نتونستم بخونم، میگفت زیر حاشیه بنویس ناخوانا. به این ترتیب من روش تصحیح متون قدیم رو یاد گرفتم.
ضمناً وقتی هم که خسته میشد میگفتم آقای دکتر کمی راجع به صادق هدایت و نیما برای من بگید، برای من جالبه، چون میدونید که آقای خانلری پسرخاله نیما بود و بعد با صادق هدایت هم که از نوجوانی رفیقم. منم بیشتر میخواستم راجع به سلوک و رفتار اینها و عادات اینها و زندگی خود یه مقدار از منبع دست اول که خانلری باشه کسب اطلاع بکنم. بعدها به فرخ غفاری که میخواست معاون فرهنگی تلویزیون ملی ایران در آینده بشه، گفت که این جوان بیشتر میده، چون ضمن که من سمک عیار رو تصحیح کردم، میدونید کهنه ترین داستان عامیانه ایرانیه. من راجع به آداب مهمانی و جنگ و اینها یه فیشایی تهیه میکردم. دکتر خانلری گفت که اینها به درد فیلم میخوره. بعد به فرخ غفاری گفت تو که میخوای فیلم بسازی از این پارسی نژاد استفاده کن که تمام این یادداشتاش برای تو مفیده. غفاری گفت که بسیار خوب. بعد که تلویزیون در آغاز تأسیس بود من رفتم اونجا که راجع به این فیلم سریال سمک عیار که هرگز ساخته نشد به علت گرفتاری‌های فرخ غفاری باش صحبت کنم. گفت آقا بیا به ما کمک کن، ما اینجا دستمون تنگه، ما میخوام که یه کسی باشه در برنامه‌های ادبی، فرهنگی، معرفی کتاب، هنر و اندیشه به ما کمک کنه. خلاصه من رفتم اونجا و گرفتار شدم، ولی خب رابطه‌مو با دکتر خانلری همچنان حفظ کردم. فوق لیسانس رو من در مؤسسه انتشارات فرانکلین، چون نجف دریابندری همونطور که اشاره کردم از دوستان خانوادگی قدیم ما بود، وقتی که دورای زندان سیاسیش تمام شد سردبیر مؤسسه انتشارات فرانکلین شد. منو صدا کرد، گفت که یک همکاری داریم به نام مجید روشنگر. این مجید روشنگر سازمان کتاب‌های جیبی درست کردیم که داریوش همایون مدیر سازمان کتاب‌های جیبی بوده. همایون رفته، مجید روشنگر که مدیر تولید فرانکلین بوده الان میخواد بره به سازمان کتاب‌های جیبی، تو بیا این مدیریت قسمت تولید فرانکلین رو اداره کن. گفتم که من آخه تجربه، گفت تجربه نمیخواد، تو که کتاب میشناسی، اینجا نمونه های چاپی میاد، این نمونه ها رو میارن اینجا، بچه ها غلطگیری میکنن، صفحه بندی میکنن، چیز میکنن، آماده سازی میکنن، ما میفرستیم به چاپخانه افست که اون موقع خیابان عین الدوله بود. من رفتم، سرپرستی این کار عبارت بود از این جوانایی که الان همشون آدمای خیلی متشخصی شدن، از جمله علی سلجو که خودش شده استاد ویرایش به اصطلاح. اون موقع ویرایش نبود، بهش میگفتن ادیتینگ. کتاب رو که مترجم ترجمه میکرد میدادن یک نفر که مقابله کنه با اصل کتاب. اون موقع آقای سیروس پرهام بود که برای اول بار این کار ادیتینگ رو از کتاب ویل دورانت شروع کرد. بعدش منوچهر انور که از انگلیس برگشت و فتح‌الله مجتبی این کار ادیتینگ رو شروع کردن. بعدش که نجف دریابندری که دوره سیاسی زندانش رو تمام کرده بود آمد جای منوچهر انور شد چیف ادیتور، یعنی سردبیر بخش کتاب‌های مؤسسه انتشارات فرانکلین. من مدیر تولید بودم. یک روزی آقای اسماعیل سعادت و آقای فریدون بدرعی که از همکاران ما در فرانکلین بودن گفتن که ما شنیدیم که در دانشگاه تهران، دانشکده ادبیات، یه بخش زبانشناسی درست شده. گفتم زبانشناسی چیه؟ گفتن زبانشناسی همون لینگویستیکه، یعنی من فکرم زبانشناسی این شناخت زبان و ریشه زبان اینا. موقع کسی نمیدونست. گفتن که خب حالا بریم ما اسم بنویسیم. گفتم آقا من مدرسه‌مو تمام کردم، ادبیات فارسی، بعدم میخوام برم انگلیس ادامه درس زبانشه. گفت حالا عیبی نداره بریم. خب اونا هم چون ارشد بودن، آقای اسماعیل سعادت که خدا حفظشون کنه الان قریب 100 سال دارن،
آقای فریدون بدره‌ای هم که آمریکا هستن، الان 93 سال دارن. من اون موقع جوان مثلا 27 ساله بودم. گفتن که بیا بریم اونجا. ما رفتیم در دانشکده ادبیات، دیدیم یک مردی با کله تاس مثل نیچه سیبیل چیز داشت و پیپ میکشید. سلام کردیم. گفت که شما چیکار دارید؟ گفتیم استاد شما ظاهراً یک بخشی درست کردید به اسم زبانشناسی، ما آمدیم امتحان بدیم. گفت شما انگلیسی میدونید؟ گفتیم اندکی میدونیم، چون موقع زبانشناسی اصلا کتابی نداشت، مأخذی نداشت، هرچی بود به انگلیسی بود. بنابراین کسی که میخواست زبانشناسی بخونه حتما باید یه زبانی به خصوص انگلیسی بدونه. از کشوش چند تا صفحه در آورد، Introduction to General Linguistics، اینا رو به ما داد. گفت که اینا رو شما به فارسی ترجمه کنید. من و فریدون بدره‌ای و اسماعیل سعادت نشستیم این رو ترجمه کردیم. بسیاری از اصطلاحات رو ما نمیدونستیم، مثل فونم و مورفم و که اینا الان براشون معادل درست شده. اونا رو همون میذاشتیم فونم، مورفم اینا. این رو دادیم به آقای دکتر مقدم. دکتر مقدم یه نگاهی کرد، گفت خب بد نیست، ولی شما بعد باید بیاد برای مصاحبه. بعد خلاصه ما رفتیم مصاحبه و چند نفری بیشتر نبودیم که اولین دوره زبانشناسی دانشکده ادبیات رو در واقع ما طی کردیم، ما چند نفر. رساله من درباره ابداعات ناصر خسرو در زبانشناسی، یعنی لغاتی، واژه‌هایی که ناصر خسرو در خان الاخوان اینا به کار برد. ناصر خسرو در متون فلسفی واژه‌های فارسی خیلی بدیعی ابداع کرده. چون تمایلات بیشتر استادان ما در اون زمان، از جمله خود دکتر مقدم که شاگرد ذبیح بهروز بود یا دکتر صادق کیا، اینها تمایل به فرهنگ ایران باستان داشتن، ضمناً میخواستن که جوری ما رو به سوی آشنایی با فرهنگ ایران باستان و واژه‌های قدیم و اینا سوق بدن. ولی خب توفیقی بود که اونجا ما با مبانی امروز زبانشناسی هم آشنا بشیم. از جمله آقای محمد رضای باطنی چیز بودن در لندن، زبانشناسی خونده بودن، شاگرد فرد هالیدی بودن. ایشون یک کتاب اسکیل اند کاتگوری، مقوله و میزان رو برای ما تدریس میکردن. بسیار با روش علمی و اکادمیک اول بیان میکردن، بعد شروع میکردن به توسعه مطلب و بعد کانکلوژن، به اصطلاح نتیجه گیری میکردن. استاد دیگر ما در دوره فوق لیسانس زبانشناسی داریوش شایگان بود که ایشون جوانی بود، خیلی گشاده زبان، با گیسوان فروهشته. بعدها ما فهمیدیم که از هند آمده، جوان مثلا 30 ساله‌ای بود. تزش رو درباره ادیان هند و عرفان اسلامی، یک کار تطبیقی کرد. ایشون بسیار جوان فرهیخته و دانشمندی بود. به ما تدریس میکرد تحولات میتولوژیک رو در فرهنگ ایران و فرهنگ هند و تطبیقش به اونها. در اون مدتی که حضور داشت کلاسش خیلی خیلی پربار بود. بعدها که من رفتم به آکسفورد، در مدخل وولسون کالج که یک کالج پست گریجویت بود که برای دوره دکتری، یک جوان انگلیسی آمد به من گفت که شما ایرانی هستید؟ گفتم بله. گفت شما داریوش رو میشناسید؟ گفتم من فکر کردم داریوش the great داریوش هخامنشی. گفتم داریوش رو میشناسم، داریوش شاه. گفت که نه، داریوش ما هم خیلی، داریوش is the great man. گفتم کی؟ گفت داریوش شایگان. با داریوش شایگان خیلی با احترام صحبت.
گفتم داریوش شایگان رو شما از کجا میشناسید؟ گفت داریوش شایگان اینجا در بوردینگ اسکول انگلیس با من هم کلاس بود. همون موقع این آدم جینیسی بود، راجع به ادیان، راجع به زن، بودا، ادیان هند، ادیان پیز، فرهنگ اسلامی، اینا در حد یک پسر مثلا 14 ساله بیش از اون مثل یک اسکالر، مثل یک دانشمند اظهار نظر میکرد. منم گفتم که اون متفکر گفتم اسکالر، گفت اسکالر نیست، تینکره. he's a thinker indeed. گفتم خب به هر حال خیلی خوشحالم که شما یه همچین تصوری داده. البته بعدها هم که من رفتم به ژاپن مثلا با ایزوتسو ملاقات کردم، از آقای شایگان خیلی با احترام یاد میکرد. بعد که امتحان دادم برای دوره دانشگاه آکسفورد با پروفسور زینر که ایشون هم استاد تاریخ ادیان بود، از من پرسید شما داریوش شایگان رو میشناسید؟ غرضم این است که آشنایی با شایگان مفتاحی شد برای من که وارد این دوره ها بشم، چون آشنایی با این آدم یک جور کسب اعتبار بود. میدونید ما قدر این دانشمندان خودمون رو نشناختیم متاسفانه، همش از دست دوم، از ترجمه کتاب‌های اونها به ما رسید که الان میدونید چند تا کتاب داریوش شایگان الان هنوز ترجمه نشده، قابل ترجمه نیست. توی سالهای اخیر که می آمدم به ایران، در سخنرانی‌های مجله بخارا در همین اوقاف افشار گاهی آقای شایگان رو می دیدم، ولی هیچ آشنایی نمیدادم چون ضرورتی نداشت. تا اینکه یک بار ایشون کتابی منتشر کرد که در 5 اقلیم حضور که درباره شاعران ایرانی بود. بعد از من خواستند که چند کلمی هم من درباره این کتاب صحبت کنم که من تمام این تاریخچه آشنایی خودم رو با داریوش شایگان از زمانی که در دوره فوق لیسانس به ما درس اساطیر هند میداد تا بعدها که من رفتم به آکسفورد، آن دانشجویان انگلیسی اونا میشناختن ایشون رو، تا بعدها که پروفسور زینر اظهار، تا بعدها که در ژاپن پروفسور ایزوتسو اظهار آشنایی کرد. همه اینها رو گفتم. آقای شایگان خیلی تحت تأثیر قرار گرفت، به طوری که شب تلفن کرد و گفت که من دارم میرم پاریس اما میخوام شما رو ببینم، شما خیلی محبت کردید و از این تعارفات. گفتم نه، من واقعیت رو گفتم. بعدها دیگه رابطه ما خیلی زیاد شد، من به خونه ایشون میرفتم، کتاب‌های ایشون رو بیشتر خوندم. از کتاب قبلیشون، اولین کتابشون میگه آسیا در برابر غرب، که اون زمانی بود که میدونید احساسات ضد غربی خیلی میخواستن که در مقابل غرب بسیار میراث آسیا و شرق رو پررنگ کنن و دفاع کنن. یه همچین چیزی بود، از آقای شایگان تا جلال آل احمد تا احسان نراقی تا شریعتی، همه این حالت رو گرفته بودن. حالا البته ارزش کار آدم دانشمندی مثل داریوش شایگان با نوشته سطحی مثل آل احمد یا شریعتی خیلی فرق داشت از نظر من، به طوری که خود شایگان در فصل آخر کتاب آسیا در برابر غرب میگه که آنچه که من در دفاع از میراث فکری و فرهنگی آسیایی گفتم به معنی نفی انکار میراث گرانقدر غرب نیست. ملوث در سالهای اخیر خیلی از نوشتن اون کتاب ناخرسند بود شایگان. بعدهاش میدونید کتابای دیگری نوشت، مثل بت‌های ازلی، تزش بود به هندویسم و عرفان اسلامی، و بعد کتابای دیگری در زمینه چیز نوشت که افسون زدگی جدید، یک چیز چلتیکه، چه میدونم اون کتاب، 2 تا کتابش که اصلا اجازه نیست که
به فارسی ترجمه بشه، یکی انقلاب ایرانه و یکی نگاه شکسته است. به این دو کتاب اجازه چاپ ندادن، اجازه نشر ندادن، برای اینکه ایشون به طور کلی مخالفت خودش رو با انقلاب دینی ابراز کرده. غرض هم این است که تحول فکری بسیاری در آثار شایگان شما میبینید، به طوری که بعضی این تحول رو به فرصت طلبی تلقی کردند و ابن الوقتی. ولی از نگاه من شایگان مردی است متفکر. شخص متفکر افکارش طبیعی است تسلب نداره، مرتب در سیلان، مرتب در حال تطور و تغییره. شایگان هم اولا شایگان خودشو فیلسوف نمیدونست، برخلاف آن که بهش میگفتن فیلسوف خوشش نمیامد. میگفت فیلسوف به کسی میگن که صاحب فلسفه‌ای باشه. من که فلسفه‌ای نیاوردم، من تفکر کردم، در اونم در بعضی از مسائل به فرهنگ شرقی، ادیان تطبیقی، من یه تأملات اندکی دارم. بنابراین من طبیعی است که فکرم تغییر کنه. به این دلیل به نظر من شایگان از نظر یک متفکر آدم اوریژینال و اصیلی بود و آثارش هم باقی است و به طور کلی میشه او رو گفت یه آدم اسپریچوال، خیلی آدم معنوی بود، به عالم معنا خیلی وابسته بود. ایشون خاطراتی داشت از علامه طباطبایی و میگفت که چطور لحظاتی در کنار ایشون گذاشته، لحظاتی که میگفت از سبقه شاعرانه برکنار نبود. آدمی بود که با معنویات و ارزش‌های معنوی درآمیخته بود. به اون معنا به اصطلاح به عنوان اینکه حالا روشن فکر غربی باشه، یه آدم کاملا مادی و ماتریالیست به اون معنا نبود. میدونید به نظر من شایگان هنوز در جامعه ما به خوبی شناخته نشده و ساحت‌ها و ابعاد فکریش رو خوانندگان آثارش درک نکردن.